فاعتبروا يا أولي الأبصار فاعتبروا از در و دیوار فاعتبروا از در و دیوار. اون لحظه که علی تناشه زهرا تو شعله ها می سوزه، اون لحظه که علی تناشه زهرا تو شعله ها می سوزه. این درس روشن تاریخه، این قصه هر روزه. کی گفته اینا همش اتفاقه؟ آتیش این فتنه همیشه داغه. روزه فاطمیه از نفاقه فاعتبروا یا اول الابصار فاعتبروا از در و دیوار فاعتبروا از در و دیوار. واعتصموا به حبل الله واعتصموا به ولی الله واعتصموا به ولی الله. یا بنده هستی یا در بندی، آزاده هستی یا آزادی. یا بنده هستی یا در بندی، آزاده هستی یا آزادی. دیوارو در داره می سوزه، تو مرکه کجا وایسادی؟ اون طرف در همه جا سیاهه، این طرفش حی علی الفلاحه. این طرفی بزرگترین گناهه. فاعتبروا یا اول الابصار فاعتبروا از در و دیوار فاعتبروا از در و دیوار. فانتظروا ذکر هر روزه فانتظروا شیعه پیروزه فانتظروا شیعه پیروزه. ایمان به وعده حق داریم تا روزی که ورق برگرده. ایمان به وعده حق داریم تا روزی که ورق برگرده. مرز فدک مشخص میشه وقتی امام حق برگرده. جلوه حق همیشه پرفروغه، باطل اگه دورو برش شلوغه. به خاطر فریبه و دروغه فاعتبروا یا اول الابصار فاعتبروا از در و دیوار فاعتبروا